डायरेक्टर थे पार्टी चेयरमैन जनाब खालिक हज़ारा साहब, तमाम मरकज़ी कायदीन, अरकान सेंट्रल कौंसल, ख़वातीन विंग, सदर व अरकान डिस्ट्रिक्ट कौंसल, हज़ारा स्टूडेंट फेडरेशन, तमाम ख्वारा मादरा बुजुर्गा कि द इमरोज़ना जमशुदे रोज़ी यकजहती या हमबस्तगी हज़ारहा शरीक शुदेन सलाम और मंदानिशी मोगम ज़रूरत است که توسط امروزنا جمشود ما تمام شهدا را خراج عقیدت پیش منیم و خراج تحسین پیش منیم تمام تک قومایی که با وجود تمام تر مشکلات ای جدوجہد خورا جاری اشتن. امو رقم که مقررین ذکر شکدن و مو شما خبر استیم که بنیادی 1 اکتبر یا روزی همبستگی هزارها اتفاق یا اتحاد هزارهای جهان خلاف قتل عام مردم آزاد اینج بودن که یک از اهمترین تاریخ اور اهمترین حصے جدوجہد از موستا که نمو ازیاد خوردیم و نمو ازیاد خو مبریم. اور ازی خاطرم 1 اکتبر اور یا هزاره سولداریتی دی که ما رو میگیم این یک روز نیست، نه یک جمشود است، نه یک فقط یک لحظه گفتگو شنید است، بلکه در خیال از ما یک حقیقت است، یک تاریخ است، تاریخی که عکاسی مونه که تمام هر او نابرابری، هر او ظلم، هر او ستمی که خلاف مردم آزرا شده رایی بوده یا عالی شده یا دمازی شده. این روز عکاسی مونه که چقدر ضروری است که ما باید بفهمیم که خون ناحق آزرا در کدام کوچه گلی شهر و بازار کسته ریخته شده بوده و این تاریخ را بالخصوص باید کسته نسل نو از موضوع واقف باید باشه. در موجوده غیر یقینی صورتحال اگر ما توخ کنیم جدا از اثرات چندین سال قتل عام مردم آزرا که او در یگونه شکل در ذهن و روح و فکر از ما شما دیده میشه، لیکن ترجیح ای است که ای بربریت، ای قتل عام، ای بحران سیاسی، ای بدامنی و بالخصوص خواتین که در علم کوتر از حق تعلیم کسته محروم است، یعنی نیم پاپولیشن یک سوسایتی از تعلیم وقتی محروم باشه او سوسایتی اگونم نه جای پای اگونم نه اسپیس کسته در دنیای امروزی کسته ندارن. که این بحران نه تنها کسته ضایع کتا بله امروز گذشته چندین سال استراگل و زحمتهای مردم آزاد در هر شعبه بودن، بلکه یک بحران سیاسی در او جنم دادری هستند، یک بحران انسانی است که در او جنم دادری هستند که از لحاظ انسانی حقوق، از لحاظ معیشت، از لحاظ ترقی، از لحاظ پیشرفت در دو طرف بادر خواهد داشته. مطابق موجوده UN ریپورت از 22 لک زیادتر خواتین در اونجی از اسکول بیرون است، یعنی اسکول رفته نمیتونن، تعلیم حاصل کرده نمیتونن. اور جدا از این موجوده طالبانی نظام مسلسل حمله آور کسته بله مردم آزرا بوده، مسلسل حمله آور کسته بله کلچر آزرا بوده، مسلسل حمله آور بله فرهنگ آزرا بوده، مسلسل حمله آور بله شناخت آزرا بوده. اگر یک کم مختصر بگنم در ایران بدترین سلوک قنجقه مردم آزرا شده رایی هستند. در اینجی جدا از تمام مسائل آو گیس یا از امنومان اگر بگیم او کسی که لایق 200 ووت را نداشته او امروز بله نماینده قوم قابل شده که ما در هر صورت در هر جای بار مزمت شمونیم. از این خاطر است که اهمیت و ضرورت یک جهدی را آزرا باید
دنیا در وسیع‌تر یقینی‌تر و بهتر طریقه کسته قد لایحه عمل بهتر کسته باید طی کنه چون که قومایی که در بلوچستان یک سر موقعیت و رسایی در یک سر سهولیات بهتر دارن اونا میتونن تاریخ ازراره جدوجهد ازراره مشترکه استرگل ازراره در مختلف شکل در شکل کتاب در شکل فیلم و امیر رقم در یک بلوک دیگر طریقه میتونن داکومنت کنن و ضرورت وقت است که ازرا در سر دنیا بله اشتراکات خو بله مشترک مفادات خو باید قدرگیخ در رابطه باشه این انتهایی ضروری اهم سیاسی کست مفادات از مردم است چون که ازرا انفرادی طور پر در هر سر دنیا که استن چیز داره یا نداره ولی سیاسی اتحاد باید داشته باشه اجتماعی مفادات باید داشته باشه اور دلچسپی در تعلیم باید اولین ترجیح اولین بنیادی ضرورت از ما و شما باشه می رقم که ذکر کردن که اگر در میدان تعلیم کس غافل گیر بودیم در میدان تعلیم جوانای مو کس غافل گیر بودند ما بدانیم که ما دیگه آینده گورای حل کس نداریم اور ضرورت است که در برابر جمله حقوق انسانی خو بیدار باشیم اور ای بیداری بسیار تریکی پوینت است که بعض وقتا ما فکر مونیم که این مخصوصی اگو گروه هست نه این سیاسی بیداری این در میدان تعلیم کست فعال بودو ذمہ داری یک گروه یک سیاسی جماعت یک فرد نیست بلکه ذمہ داری تک از ما شما است بالخصوص ذمہ داری نسل نو نسل جوان و می رقم خوارا و مادرای از ما در طول تاریخ اگر بینگرنیم ما شما که ازرا علم دوستی خورا انسان دوستی خورا صفای پسندی خورا پر امن بودن خورا بار ثابت کردن اما رقم باید ثابت کنیم که ما در برابر جمله حقوق خو برای بقای خو برای شناخت خو در برابر هر نوع تشدد و ظلم اما رقم استعده هستیم یک بودیم یک هستیم و یک ممنیم و یقین باید داشته باشیم که اتحاد این همبستگی گرچند که آسان نیست مطابق امروزه چالنجز مطابق امروزنا سیاسی صورتحال خطه آسان نیست لیکن باید باور داشته باشیم که این همبستگی این سالیداریتی این یکجهتی که طاقت از ما و شما است و یک بار توسط امروزنا برنامه باید عهد کنیم تعهد کنیم که این طاقت خورمو برای پیشرفت برای داشتن زندگی پر امان برای مطالبه انصاف و هر نوع تشدد تعصب خلاف جبر تاریخی مستحکم اور پایدار کسته میلیم اور هیچ صورت هم اجازت نمیدیم که این اتحاد قومی این شناخت قومی این پیشرفت قومی را این استرگل مشترکیز مورد اگو کس کسته میده کنه یا شکست بگه در آخر پیغام HDP همیشه امن محبت بایچاره بوده و ما بله از این فکر و سوچ خو قایم دایم و استوار هستیم و همیشه خواهان پر امن بقای با همه تمام اقوام بودیم. تشکر از تمام شما.